انجامی مصیبت های ما آغاز می آیی، به شهری بی صدایی خستگان آواز می آیی، که می گوید که میدانی نبردی ما تهی گشته. مردم افغانستان 20 سال طعم آزادی را با حمایت جهان و مخالفت طالبان تجربه کردند. نسل جوان افغانستان به این باور بودند که آنان بخشی از افغانستان نوین هستند و برای آبادی کشور خود تلاش می‌کردند. در 20 سال گذشته تقریباً نیمی از دختران افغانستان، یعنی حدود 4 میلیون کودک، شامل مکتب ابتدایی شدند، در حالی که پیش از سال 2001 دختران نمی‌توانستند به مکتب بروند. راهروهای دانشگاه‌ها پر از زنان و دختران جوان بود. آنان به حرفه پزشکی، انجینیری، خبرنگاری و ده‌ها رشته دیگر دانشگاهی روی آوردند. تقریباً در تمام بخش‌های زندگی عمومی حضور داشتند. زنان حق گشت و گذار آزادانه داشتند و به ولایت‌ها و خارج از کشور به تنهایی سفر می‌کردند. زنان در ساختار سیاسی سهیم بودند. وکیل شورای ولایتی و پارلمان، دادستان، والی، افسر پلیس و هنرمند شدند. دستاوردهای زنان و دختران در این 2 دهه چشمگیر بود. مثلا تیم دختران رباتیک شهرت جهانی به دست آورد. ورزشکاران زن افغانستان در مسابقات المپیک راه یافتند و زنان حضور پررنگ در عرصه موسیقی افغانستان داشتند. مسیری را که زنان افغانستان آمده بودند پرخم و پیچ بوده و آنان طعم تلخ شکست را بارها چشیدند. اما مردم به ویژه زنان طی 2 دهه با امید، لبخند، بالندگی و با جهانی پر از انرژی و غرور در افغانستان زندگی می‌کردند. اما همان گونه که همه می‌دانیم، از آگوست 2021 اتفاقی افتاد که همه چیز را دگرگون کرد. تاریخ پس از 2 دهه دوباره تکرار شد. آمریکا و گروه طالبان توافقنامه‌ای را در دوحه امضا کردند که این آغاز یک سقوط تدریجی و به حاشیه راندن نصف جمعیت افغانستان زنان بود. در 15 آگوست 2021 زمانی که کابل به دست طالبان سقوط کرد، طولانی‌ترین جنگ آمریکا در افغانستان پایان یافت و طالبان دوباره به قدرت برگشتند. با سیطره این گروه برای دومین بار زندگی میلیون‌ها نفر به ویژه زنان افغانستان دچار یک تحول و دگردیسی بزرگ شد. اما شمار زیادی از مردم در میان ترس و تردید مجبور به ترک افغانستان شدند و هرج و مرج بی سابقه‌ای در میدان هوایی کابل درج تاریخ شد. طالبان با ایدئولوژی و دیدگاه ضد زن حاکم افغانستان شدند و در 2 سال گذشته بیشتر از 50 فرمان محدود کننده علیه زنان وضع کردند. زنان از تمامی مکانهای عمومی به شمول رفتن به پارک، حمام عمومی، سفر بدون محرم مرد مواجه شدند. پس از 2001 ده‌ها نهاد عریض و طویل در افغانستان برای زنان کار می‌کرد. وزارت امور زنان، کمیسیون حقوق بشر و ده‌ها مؤسسه و سازمان برای حفاظت و حقوق زنان فعالیت می‌کرد. اما حالا وزارت امور زنان به وزارت ضد زنان تبدیل شده است و تمامی دستورات زن ستیزانه از داخل ساختمان همان وزارت صادر و بر علیه زنان تطبیق می شود. اکنون ساختمان این وزارت به اسم وزارت امر به معروف و نهی از منکر یاد می شود که یادآور دادگاه‌های صحرایی، شلاق و اعدام است. اما زندگی زیر حاکمیت طالبان چه معنی می دهد و ویژه برای زنان؟ آیا سقوط حکومت پیشین افغانستان تنها یک سقوط سیاسی بود یا فراتر از آن؟ خب سقوط افغانستان از نظر خودم تنها در 15 آگوست افغانستان سقوط نکرد.
افغانستان روزی که من خانه نشین شدم به عنوان یک زن، افغانستان برام واقعا سقوط کرد. چون در سقوط افغانستان، حالا یا سقوط نظامی یا سقوط سیاسی، هر چیزی سقوط رویاها و اهداف زنایی بود که در داخل افغانستان زندگی میکردن. روزی که دروازه های مکاتب و دانشگاه ها برای دخترها بسته شد، افغانستان سقوط کرد. روزی که طالبان مانع کار زنها در دفاتر شد و همه زنها را از وزارتخانه ها حذف کرد، افغانستان سقوط کرد. هر روزی که مادری نگران میشه در داخل افغانستان که چگونه شکم فرزندای یتیمش را سیر بکنه، افغانستان سقوط میکنه و ما متاسفانه هر روز شاهد سقوط افغانستان با فرمانها و دستورهای جدید طالبان هستیم. سقوط افغانستان به مثابه خانه نشین شدن زنها بود برای من. برای ما سقوط اقتصادیه. ما در زمان پیشین شاید رشد اقتصادی داشتیم و حالا به خاطر نبود مشتری، به خاطر نبود کار، ما سقوط اقتصادی دیدیم. قبل از سقوط افغانستان به دست ناقضین حقوق بشر و تروریستان آشنا نبودیم با کلمه سقوط. چون ما زنان افغان در سالهای پسین همواره در صدد رشد و موفقیت بودیم. زمانی که آسمان خیالات و آرزوهای خود ما که 20 سال برای ساختنش مبارزه نموده، خون و اشک ریخته بودیم، بالای شانه‌های نازک ما ریخت و کمک سیاسیون کثیف ملی و بین المللی و ما را صدها سال به عقب راند. از کلمه سقوط فعلا متنفرم. با شنیدن کلمه سقوط احساس میکنم انسانیت و شرف در هر گوشه دنیا سقوط نموده و هیچ امید به جهان پر از انسانیت و شرافت نمانده. اکنون خشونت‌ها علیه زنان در خانه و در فضای عمومی به شدت افزایش یافته و زنان این کشور دیگر زنان آزاد و امیدوار 2 سال قبل نیستند. اکنون باید برای چیزی بسیار ساده و اولیه مبارزه کنند، مثل حق رفتن به مکتب، انتخاب نوع لباس، حتی بیرون شدن از خانه و استفاده تلفن‌های هوشمند در مکان‌های عمومی. زنان و دختران از صفحه عمومی حذف شدند. موسیقی افغانستان خاموش شد و صدمه بزرگ بر پیکر فرهنگ و جامعه افغانستان وارد شد. کوچه خرابات حالا دو بزرگای موسیقی و هنرمندا کسی نمانده و مانده یک تعداد از بچه‌ام نوازهایشون، اما دیگه کسی نیست. هنر موسیقی هم از بین رفته، هنر سینما هم از بین رفته. خلاصه موسیقی بیخی به کلی از بین رفته. دیگه این هنرمندایی که ما میبینیم که جاست تخمین 5-6 هزار نفر هنرمند است. یک بغض نیست، یک کلوله چیز است در این گلوله بعد مانده. خشم نسبت به مردم کره زمین بگم، یک کشور مختصر گفته نمیتونم. سکوت مردم دنیا را بگویم در مقابل از این وضعیت. در افغانستان یک خانم نه، 1000 تا نفر هر روز به شیوه های مختلف مرده رایستند. مردن جسمی را من تنها گپ نمیزنم. مردن میتونه آرزوی یک نفر باشه، رویاهایش باشه، عزت آبرویش باشه، تحصیلش باشه، امیدش باشه. کلی از این چیزا مورد ضرب شتم قرار بگیره، خشونت فامیلی داشته باشه، هر رقمش، یا که توسط طالبان سنگسار شود. عدالت خسته‌ایم از اسارت. در مدت 2 سال به طرز باور نکردنی همه چیز برای زنان افغانستان عوض شد و افغانستان را در سطح جهانی در یک وضعیت استثنایی قرار داده است. ترک خانه و سرزمین مادری ویران کننده است. وقتی کسی شما را مجبور به ترک خانه، فامیل و دوستانتان می کند، شما درد سنگینی را با خودتان حمل می کنید. این درد هرگز التیام نمی یابد. خب حال روز ما مثل بقیه، یعنی ما همزو 15 روزی که برنامه تخلیه بود از فرودگاه کابل آمدیم. در او 15 روز 123,000 نفر
از افغانستان خارج شد. ما هم یک از ما 123,000 نفر بودیم که به 4 گوشه جهان پراکنده شدیم. مثل بقیه کوشش میکنیم که زندگی را از سر بگیریم، از صفر شروع کنیم. تا کجا میرسیم معلوم نیست، ولی تا هستیم باید تلاش کنیم. 2 سال بعد از سقوط، یک بخش قابل ملاحظه مردم افغانستان در سراسر جهان آواره شدند. کمیسیاری عالی سازمان ملل اعلام کرده است که 2.9 میلیون شهروند افغانستان به صورت اجباری در سراسر جهان بیجا شده است. این افراد شامل خبرنگار، اهل هنر، سیاستمدار، وکیل، وزیر و حتی شهروندان عادی می شود. پس از آگوست 2021 زنان نخستین قربانی این سقوط هستند. با تسلط تاریکی، زنان خود را محصور در قلمروی یافتند که خوفناکترین انسان‌های روی زمین به لحاظ نوع نگاهشان به زن بر آن حکومت می‌کنند. طالبان در ذات خود همونطور که گفتم یک جنبش زن ستیز هست، ولی پیش از او زن هراسه. اینا به لحاظ سرشت و ماهیت میترسه. در یک فرهنگ تربیت شده که زن در اونجا تابو بوده. اینا از درون خانواده های آمده که خواهر مادر خود را به درستی ندیده. زن برادر و زن شوهر خواهرشان با اینا رابطه بسیار واضح و آشکار نداشته. بارها به اینا گفته شده که زن عورت است. یعنی یک چیزی هست که ببخشید عورت معنی شرمگاهه، یعنی باید همیشه پوشانده شود. اینا از یک فرهنگ آمده که زن را عورت میدانه و در نتیجه همیشه باید پوشانده شود. اینها یک خورده فرهنگ بسیار بدوی هست و نیازهای زن و اهمیت زن در جامعه و مسائل مربوط به تعلیم و تربیت و کار اصلا در ذهنیت ما وجود نداره. یک واقعیت است. طالبان خیلی بدوی تر از آن است که ما فکر کنیم درباره زنان تصمیم سیاسی بگیره. طالبان واقعا اگر تداوم پیدا کنه امکان داره که زنان را به کلی نابود کنه. زنان تقریباً از صحنه عمومی توسط طالبان حذف شدند. در حاکمیت طالبان زنان به معنای واقعی کلمه از هیچ حقی برخوردار نیستند. پیشرفت و برابری زنان در افغانستان ضرب صفر شده. تأثیرات منفی بسته شدن مکاتب بر روی دختران بیان کننده است. کسی عمق این تاریکی را نمیتواند درک کند. دختران زیادی با افسردگی شدید دست و پنجه نرم می‌کنند. ازدواج کودکان نیز افزایش یافته است. محروم کردن زنان از آموزش عملاً این فرصت آشنایی با حقوق و توانمند شدن زنان را می‌گیرد و در نهایت وضعیت بد و قربانی بودن را برای همیشه نهادی نمی‌کند. طالبان در دومین سال حاکمیت خود و دختران اجازه اشتراک به امتحان کنکور را ندادند و آرایشگاه‌های زنان را نیز بر روی زنان بستند. البته به یقین گفته میتونم که زندگی زنان به دهه 90 برگشته و حتی بدتر شد، چون حداقل در زمان رسانه‌های بین المللی اجازه داشتند تا جریان مرگبار و شرمسار سنگسار دختر افغانه گزارش کنه و ریکارد کنه. اما امروز در گوشه گوشه افغانستان زنان افغان به طور مخفیانه توسط ملاهای غلام و حلقه به گوش پاکستان تیرباران میشن، کشته میشن، زخمی میشن، سنگسار میشن و شلاق زده میشن و انواع ظلم های دیگه، اما هیچ حداقل ریکارد هم نمیشه. سکه خشونت طالبان روی دیگری هم دارد. به همان اندازه که طالبان برای حذف زنان از جامعه کمر بستند، اراده زنان برای پیشرفت و رهایی از این وضعیت نیز محکم و استوار است. زنان را از دنیای ورزش حذف نکنید. طالبان مسئول آپارتاید جنسیتی در افغانستان هستند و زنان افغانستان را از حق کار، آموزش و حتی گشت و گذار آزادانه ممنوع کردند. در زیر سایه طالبان گروه‌ها و اقوام به حاشیه رانده شده مورد سرکوب و کشتار قرار می‌گیرند و مردم افغانستان در سرتاسر مملکت با فقر و گرسنگی دست و پنجه نرم می‌کنند.
به نظر می رسد مثل دور اول حاکمیت طالبان این بار زنان در برابر محدودیت‌های طالبان تسلیم ناپذیرند. آنان هر روز علیه محدودیت‌های طالبان در میان ترس از بازداشت و شکنجه شدن به صورت دوامدار به اعتراضات خیابانی ادامه دادند و در هر گوشه و کنار کشور مکتب‌ها و مراکز آموزشی پنهان از چشم طالبان را راه اندازی و مدیریت می‌کنند. دختران به گونه پنهانی ورزش می‌کنند. من خودم از دانشگاه فارغ شدم، کار میکردم و زمان تکواندوی خود پیشون بردم. تازه خود فدراسیون تکواندوی بانوان رشد کرده بود، داشت پیشرفت میکرد، خیلی خوب شده بود. قطعا اگر که تا الان بودیم قطعا یک تیم خیلی قوی میداشتیم قسمت بانوان. همساری ببخشید. اولا سوال ما از امارت اسلامی و رهبران بپرسم، ما همه دخترای سوال به ذهن هست که آیا ما اشتباهی کردیم که دختر به دنیا آمدیم اولا و به کدام دین و کدام شریعت گفته که دختر نباید درس بخونه؟ و ما از شما این پاسخ به من بدین که دلیل شما چی بود که ما از دانشگاه رفتن محروم کردیم؟ واقعا ما که این جواب بشنویم. زمانی که چند مکتوب جداگانه از طرف امارت اسلامی برای محدود کردن زنها آمد، اول گفتن پارک ها نریم، بعد کلاب های ورزشی، بعد کورس های آموزشی، بعد هم پانتون و مکتبا که کلا بسته. و فقط جامعه جهانی با گذاشتن یک اعلامیه ابراز تاسف و نگرانی کرد. ما نگرانی از چی کار کنیم؟ دقیقاً فقط ما کاری بکنن که رهبران امارت اسلامی از این تصمیم صرف نظر کنن و این کوچکترین کاری بود که میتونستن به حق ما بکنن جامعه ملل، ولی متاسفانه سکوت کردن. اما طالبان با سرکوب و اعمال تبعیض عریان علیه زنان کمر به حذف و سرکوب تمام عیار زنان بستند. انگار رابطه طالبان با خشونت ناگسستنی و جدایی ناپذیر است. از زمان ظهور طالبان تا کنون خشونت آفرینی و توسل به شیوه‌های خشن برای کسب قدرت و اعمال سلطه و صورت بیوقفه ادامه داشته است. روشن نیست که سرنوشت این دو ایل نابرابر به کجا می کشد. سخت‌ترین چیزی که در سر روز ما تحمل منم اینه نیست که بدون محرم ما گشتن کنیم، ولی آل کس نام یک طالب که میشنوی این تمام بدن آدم در لرزش میاد، این احساس ترس منه که نه ما را بگیره، این احساس خطر منه. قبلا بود احساس امنیت میکردی آل کس ده همیشه که نام طالب میشنوی یا میبینی از پیش روی توب میاد زود سر خورا پایین میگیری که می نه که توجهش طرف ما جلب شوی، این احساسی خطر منشی. وقتی که نام طالبم میشنوم قصه های مادرم یادم میاد، چهره مادرم در ذهنم میاد، اما ترساش یادم میاد، اما از دست دادناش یادم میاد، اما رنجایی که کشیده بود یادم میاد، گریز و نشیبایی که کشیده بود یادم میاد. عجیب کلمه است. وقتی نامش شنیده میشنوم یعنی یک فرد در ذهنم نمیاد، یک کد سیاهی، تاریکی، انرژیای بسیار بد در ذهنم میآید. جالب است برای من به خاطر که وجود اعظمی آدما در افغانستان یعنی که از دست دادن فرهنگ، از دست دادن کلتور آدم، از دست دادن خوشحالی، از دست دادن دختر بودن، زن بودن، قدر داشتن. وضعیت روحی و روانی زنان با وضعیت روحی و روانی مردمی که زیر رگبار گلوله و آتش جنگ قرار دارد یکی است. وضعیتی پر از دلهره و اضطراب، پر از رنج و دشواری و پر از بیرحمی و صحنه‌های دردناک و در عین حال پر از ایستادگی و مقاومت، پر از رزمیدن و شجاعت. ما این رنج میکشیم، میگیم خدایا ما چرا اینقدر ذلت ببریم؟ ارزن به هر دولت، حتی به عربستان سعودی، به تاجیکستان، به ایران، به کل به ترکمنستان خانمایی هست که همه به فکر فیشن و درشن و پیپ و شیپ و آسودگی و حرمت و خانواده خونه.
ماش 24 ساعت رنج از این زندگی میکشه. به خدا مجبوریت مشکلات در 4 طرف ما محاصره کرده و خدا محاصره کرده. ایرون رو مونده ما خود ما چی کنیم؟ یعنی مشکلات خیلی سختی به سر ما اومده. خداوند پای یک دروازه پروردگار به ما وا کنه. ما هم زنه به فکر از اینیم که ما به خود بگردیم بچرخیم. همین یک روزی 150 افغانی ما قناعت داره. اما خدا رو ما نگیره. وضعیت اکنون چگونه است؟ زنان چگونه زندگی خود را سپری می‌کنند؟ وضعیت زنان در افغانستان یک استثنای تمام عیار است. مورد مشابه آن را در تاریخ نمی‌توانید پیدا کنید. جهان شاهد جنگ نژادی، قومی، قبیله‌ای و غیره بوده است، اما تاکنون شاهد جنگ جنسیتی نبوده است. ما در افغانستان دقیقاً درگیر جنگی هستیم که تاکنون در تاریخ بشر تجربه نشده است. جنگ تمام عیار علیه زنان. مردم افغانستان همه چیز را از دست داد. خیلی واضح همه چیز را از دست داد، بخصوص زنان. 2 سال است که از مکتب منع است، امسال در کنکور زنان شرکت نکرد. از کار منع است، کار با سازمان‌های بین‌المللی منع است. 10 جای هست که رفت آمد زنان در اونجا ممنوع است. زنان تحقیر می شود، زنان شکنجه روحی می بیند. ملت افغانستان در کل همه چیز را از دست داد، ولی زنای افغانستان متاسفانه بار اصلی رنج و زحمت آمدن یک گروه زن هراس زن ستیز را تحمل میکنند. فاجعه‌ای که رخ داد بزرگترین آسیبه، قشر مهم و اساسی که عبارت از زنها است و دختر خانم ها هستند در افغانستان سخت فاجعه بزرگی که دامنگیری از آنها شده و این در طول تاریخ در جهان معاصر امروز این قابل بخشیدن نیست و قابل فراموش شدن نیست. خشونت علیه زنان هرچند ابعاد و لایه‌های مختلفی دارد و بخش جدایی ناپذیر فرهنگ و اجتماع افغانستان بوده است، اما پس از به قدرت رسیدن طالبان این روند وارد مرحله تازه‌ای شده است. خیلی خطرناکه، به خاطر از اینکه زنایی که فعلا مورد ستم طالبانه اینا یا کوشش کنه افغانستان را ترک کنه و یا در نهایت مجبور می شود که اما ظلم و ستم طالبان را درونی کنه و در آینده تبدیل شود به یک نیروی طالب و بعد نیروی طالب پرور. شمایی که در معرض ستم پیوسته قرار میگیرید مجبور هستید که خود را با او وفق بدید و اون ستم ها را درونی کنید. ایده طالبانی در حال درونی شدن به نظر من در یک حدی. درسته که یک ایده اهل سیاست، زنای سیاست پیشه و به تعهد برای طالبان لابی منه و کمپاین منه و از این حرفا، اما در کل طالبا به عنوان یک جنبش زن ستیز و زن هراس ترس از زن و ستیز با زن را در درون خود زنها هم در دراز مدت نهاده نمیکنه و این بزرگترین خطره. بزرگترین خطری است که از زنها که قربانی اصلی یک جنبش زن ستیز و زن هراس است و خودشان تبدیل به امو شود. یک خطر وجود داره. با فشار زیاد، با خشونت بیش از حد، اون سوژه خودش تبدیل به یک چیز خشین جدید می شود. خطر از این جهت خیلی زیاد است. خیلی زیاد است که طالبان برای همرنگ کردن و یکسانسازی در نهایت اون بقیت و سیف از زنان افغانستان را تبدیل کند به نیروهای خودشان، تبدیل کند به طالب پرورای جدیدی و این چرخه خشونت و چرخه هراس از زن ادامه پیدا کنه. این خطر وجود داره. با حضور درازمدت طالبان در افغانستان بدبختانه که زنان همچو رابعه بلخی، ملال میوندی، گوهرشاد بیگم، نازو انا و امثالها به یک جنس غلام تبدیل خواهد شد. زنانی که قهرمانان همچو احمد شاه ابدالی، همچو امان الله خان، همچو دکتر نجیب را تولد کردن و به افغانستان تقدیم کردن و به مردم افغان تقدیم کردن، این زنا یک بار دیگه آغوششان
و متاسفانه که وظایفگاه توریسم بدل خواهد شد که هم به افغانستان و هم به امنیت جهان نتایج مرگبار به بار خواهد آورد. اگر جهان در قبال پالیسی طالبان بی‌پروا بماند، نه تنها حادثه 11 سپتامبر تکرار خواهد شد، بلکه یک رژیم افراطی مثل ایران در افغانستان یک بار دیگر تقویت میشه. مردم با فقر شدید دست و پنجه نرم می کنند و خانواده هایی که برای به دست آوردن لقمه نانی کودکان و یا اعضای بدنشان را می فروشند. فرصت کار کردن از 10,000 زنی که نانآور و سرپرست خانواده خود بودند گرفته شده است. دسترسی زنان به مراکز صحی محدود شده است و بار سنگین فقر و گرسنگی کمر زنان را شکسته است. واقعیت این است که جهان در مورد وضعیت زنان در افغانستان چیزی نمی‌دانند، چرا که آنچه زنان افغانستان با آن روبرو هستند اصولاً توصیف پذیر و قابل درک نیست. نمی شود این وضعیت را در قالب کلمات بیان کرد. آرزوی طالبان برای ایجاد یک دهکده تک جنسیتی هیچگاهی تا این حد به واقعیت نزدیک نبوده است. برای جلوگیری از تحقق این آرزوی ضد انسانی، یک لحظه هم دست کشیدن از مبارزه خطای بزرگ و نابخشودنی به شمار می آید. زنان برای رسیدن به برابری جنسی و حق برابر در کشوری پدرسالار و سنتی مثل افغانستان راه دشوار و پیچیده‌ای در پیش دارند. در اینجا تناقض بزرگی وجود دارد میان زنانی که تقلا برای حق خود دارند و جامعه مردان که از زنان حمایت نکردند. بدون شک این یک مبارزه وحشتناک، طولانی و سخت است. در میان این هرج و مرج، زنان و دختران افغانستان به حمایت و همصدایی شما نیاز دارد. اما امروز خیلی جگر خودم چی بگویم؟ چیزی گفته نمیتونم. چی کنیم که چی بگویم دیگه؟ چی کنیم؟ ما هم دختر هستیم، ما هم از این افغانستان هستیم، ما هم بشر هستیم، انسان هستیم. چرا ما مکتب نریم؟ قلب ما خون دیدیم میکنم.